موی کادوی کوچولویی برای امیر آماده کرده و نیاد. چقدر قشنگ بفرمایید. میدونستم خیلی دوست داری قربونت. سلامت باشی. یه خورده اسفناج برات گرفتم چون میدونستم علاقه‌مندی. من عاشق اسفناجم. هدیه با عشق برای خودت، کاملا هم با تخفیف. یعنی چند داداش؟ یعنی قشنگ کمتر از حتی میدون باد حساب میکنم. بعد پولشو بدم؟ نه میگم تخفیف. نه با تخفیف. نه دیگه اصلا این حرفا نیستش. چرا؟ خودم آخه پول دادم. امیر جان جانم دیگه. حالا امیر یا با زبون خوش خودت پولشه بده، نه یا از حلقوم میکشم بیرون. باشه با اون صورتت آقا رام بود بذار داشتیم درگیر میشدیم. نمیخوام درگیر شی. 10 کیلو اسفناج از ما کند همین پسر سیب خنده ایه، همین پسره که تو سیب خنده بود. عزیز ده حاج آقا این پسر یه دونه بیلبورد 10 کیلو اسفناج جونم برات بگه کند و از ما برد، ما موندم یه دست خالی و یه کت چارخونه. اینا همینن حاج آقا، روزگار وفا نداره. به اینا به این جماعت سینمایی اعتماد. عجب کتی پوشید حاج آقا.